عموما کسایی که تازه با کامپیوتر آشنا میشن همیشه سوالشون اینه که آقا آنتی ویروس چی باید نصب بکنم، یا وقتی میدن یه کامپیوتری به من که براشون ویندوز بریزم میگن آنتی ویروس هم حتما بریز. گفتن خیلی خطرناکه. من رو کامپیوتر خودم آنتی ویروسی غیر از آنتی ویروس ویندوز ندارم و فقط از اون استفاده میکنم. نمیگم آنتی ویروس دیگه نخرید یا نداشته باشید، ولی بیایید اول با هم دیگه یاد بگیریم آنتی ویروس ویندوز چی داره، ببینیم کارمون رو راه میندازه یا نه. بعد اگه خواستید تصمیم بگیرید که برید سراغ آنتی ویروس دیگه. با من همراه باشید، امروز بهتون آموزش بدم. سلام. امروز قرار نیست جواب این چالش رو بدم که آقا آنتی ویروس بخریم یا نخریم. قراره بهتون یاد بدم که چطوری از آنتی ویروس ویندوز استفاده کنیم، چه قابلیتایی بهمون داره، کی باید خاموشش کنیم، کی باید روشنش بذاریم، چجوری آپدیتش کنیم و اینجور چیزا. و یه قابلیت که احتمالاً نمیدونید آنتی ویروس ویندوز داره، اونم اینه که آنتی ویروس ویندوز میتونه توی یه مودی بیاد بالا که سیستم عامل رو کاملا چک بکنه و حتی فایل سیستمی هم اگه آسیب دیده باشن جلوشون رو بگیره. امروز قراره این موارد رو بهتون یاد بدم. من میدونم که آنتی ویروس ویندوز خیلی وقتا گیره، مخصوصا به کرک‌ها و اینجور چیزا خیلی گیر میده و به جای اینکه ویروس رو پیدا بکنه میره این چیزا رو پیدا میکنه، ولی فعال بودنش بهتون اجازه میده حداقل با خیال راحت تری با کامپیوتر کار کنید. من رو کامپیوتر خودم آنتی ویروس جداگونه ندارم، با اینکه آنتی ویروس دارم میتونم نصب بکنم، لایسنس خریداری شده هم دارم، ولی عموما نصب نمی‌کنم. چرا؟ چون آنتی ویروس ویندوز کارم رو راه میندازه. من آدم محتاطی ام، هیچ فایل اضافه‌ای دانلود نمی‌کنم. سند باکس دارم، هر فایلی که یه ذره به شک داشته باشم میرم تو سند باکس هم باز می‌کنم، اگه اونجا مشکلی نداشت میارمش بیرون، چکینگامو انجام میدم. همیشه من این احتیاطا رو دارم. ولی واسه کسی که تازه وارد کامپیوتر هست اصلا کار سختیه این کار که بخواد این کارو بکنه. من بهش میگم آقا برو یه آنتی ویروس بخر، نصب کن، خیال خودت رو راحت کن. سالی باید مثلا چونم 300 تا 400 تا از این آنتی ویروسایی که سروراشون تو ایرانه، یا آنتی ویروس مثلا اورجینال هم بخوای بدی 2-3 تومن پول میدی، خیال خودت رو راحت میکنی. برای اون فرد شاید توجیه داشته باشه آقا واسه اینکه خیالش راحت تر باشه این کارو بکنه، ولی برای خیلیا واقعا نیازی نیستش. اگه یه ذره احتیاط داشته باشید و این چیزایی که امروز میگم رو یاد بگیرید، همین آنتی ویروس ویندوز احتمالاً خیلی وقتا کارتون رو راه میندازه. بریم تو کامپیوتر، من کارهایی که آنتی ویروس ویندوز میتونه بکنه رو بهتون توضیح بدم، بدونید وجود داره، خواستید استفاده کنید، خواستید نکنید. برای فراخوانی ویندوز سکیوریتی کافیه فقط سرچ بکنید سکیوریتی و گزینه اول ویندوز سکیوریتی براتون میاد. این قابلیت داخل ویندوز 10 هم وجود داره ولی امکانات کمتری داره و اینجا امکانات بیشتری داره و شاید منوهای ذره جاهاشون فرق کنه، ولی بگردید مشابهش رو پیدا میکنید. ما با این قسمت کار داریم امروز. ویروس یا وایرس اند ترت پروتکشن روش میزنم. خب نگاه کنید اینجا چند تا قسمت داره. قسمت اول کارنت ترده، داره نشون میده که آقا تا الان چند تا ترد پیدا کرده، خودش رفت آپدیت کنه. من می‌خواستم گزینه آپدیت رو بهتون بگم. قسمت بعدی وایرس اند ترد پروتکشن ستینگ که بهش میرسیم. بذارید این قسمت رو نشونتون بدم. میام توی قسمت پروتکشن آپدیت، نگاه کنید میگه آقا آخرین بار 29/6/2026 آپدیت شده بوده و الان رفتش خودش آپدیت بکنه. داره سکیوریتی اینتلیجنسش رو آپدیت میکنه. یعنی چی؟ داره میره آخرین تنظیمات و دستورات و آپدیت هایی که برای ویروس ها و مالور ها وجود داره رو برداره بیاره بذاره روی سیستم. این قسمت پروتکشنش بود. تو هر کدوم از این صفحه ها باشید خوبه که بدونید آقا با یه بک زدن میتونید برگردید به عقب. اینم قسمت ستینگ و قابلیت رو داره. پس این از قسمت وایرس اند پروتکشن آپدیت. تو قسمت وایرس اند ترت پروتکشن ستینگ اگه بزنید یه سری تنظیماتی رو میاره که اتفاقا خیلی به درد ما میخوره. کی؟ موقعی که میخوایم یه سری برنامه‌های خاص نصب کنیم لازمه که حتما پروتکشن رو خاموش کنیم. به شدت به کرک‌ها و اینجور چیزا حساسه و گیر میده بهتون. میتونید از جا اگه خواستید خاموش کنید، اگه خواستید به هر دلیلی لحظه‌ای خاموشش کنید اینو میزنید و ناکنید بعضی چیزای دیگه خاموش، مثلا دیو درایو رو هم همزمان داره خاموش میکنه. حالا اینکه دیو درایو چیه بگذاریم ازش، بعدا باید در موردش توضیح بدیم. یا کلود دلیور پروتکشن رو جداگونه میتونید خاموش کنید. سامپل سابمیشن رو جداگونه میتونید خاموش کنید. هر کدوم از اینا توضیحاتشو گذاشته. یا تمپر پروتکشن، این چیه؟ اینه که خود هسته رو هم محافظت میکنه، خود هستش آلوده نتونه بشه. خیلی وقتا این رو هم لازمه حتما خاموش کنید تا اینکه کار درست انجام بشه. پس این گزینه‌ها وجود داره، ولی من میگم نه، میخوام اصلا روشن بشه، میخوام الان چک کنه واسم دیگه. این قسمت کنترل فولدر هم هیچی. این قسمت اکسکلوشن هم به دردتون میخوره. کجا؟ یه وقتی از شما میخواید یک فولدر خاص رو
اکسکلود کنید که هیچ وقت به اون فولدر گیر نده. مثلا شما یه فولدر برنامه دارید که توش پر برنامه‌هایی که رفتید از سایت‌های مختلف دانلود کردید و میدونید که احتمال داره بهش گیر بده، اون فولدر برنامه رو بیاید اینجا اضافهش بکنید. من حالا خیلی معمولی میگم مثلا این فولدر دانلودمو میخوام اضافه کنم، دیگه به این فولدر دانلود من گیر نمیده بره فایلی رو خود به خود از توش پاک کنه. پس خوبه که اکسکلوژن رو تعریف کنید. حالا ما از این صفحه هم بگذریم، بریم سراغ این قسمتی که برای ما مهمه. توی این قسمت کارنت ترید شما اگه اسکن آپشن رو بزنید 4 تا گزینه بهتون میده. گزینه اول یک کویک اسکنه، خیلی سریع میره فایل اصلی فولدرهای اصلی ویندوز رو شروع میکنه گشتن، ببینه که آقا ویروس یا مالوری داخل اینا میتونه پیدا کنه یا نه. این خیلی زمانی نمیگیره، حد اکثر میتونه تا 10 دقیقه 1 ربع احتمالاً طول بکشه. اگه اسکن رو بزنید ببینید خیلی سریع میره فایلایی رو میگرده که احتمال زیادی داره آلوده شده باشن. بیشتر فایل‌های سیستمی و اونا رو چک میکنه. کاری بهش ندارم، کنسل میکنم. گزینه بعدی فول اسکن رو بزنم، خودش گفته 1 ساعت طول میکشه، خیلی دقیق تر میره تا ریزی رو بم فایل‌ها رو میچرخه و خودش گفته که چیزی نزدیک 1 ساعت میتونه طول بکشه. خب من قطعا الان نمیزنمش. گزینه بعدی کاستم اسکنه. اگه کاستم اسکن رو بزنید میتونید بگید که کجا رو بره براتون بگرده، یه فولدری داری، یه فلشی داری یا هر چیزی هست میخوای اون رو بره بگرده، این رو انتخاب میکنی. و گزینه آخر که اتفاقا برای ما جذابه اینه که آقا میگه بعضی از فایل‌ها هستن موقعی که ویندوز اجرا شده اومده بالا، اگر این ویروس وجود داشته باشه من اصلا نمیتونم پاکش بکنم. اینجور وقتا چیکار کن؟ میگه بیا حتما این گزینه مایکروسافت دیفندر آنتی ویروس آفلاین اسکن رو بزن. اسکن ناو میاد سیستم رو ریستارت میکنه با یک سیستم بوتیبلی که خودش تو رم میبره میشونه میاره بالا و اونجوری میاد سیستم شما رو چک میکنه که اینم خیلی گزینه بالیه. بذارید اینو با هم بزنیم یه بار تستش رو هم ببینیم. من اسکن ناو رو میزنم، خودش داره توضیح میده، میگه برای این کار سیستم رو ریستارت میکنم، میبرم توی این مود که بتونم این کارو بکنم. میگم اوکی، اسکن رو میزنم، نگاه کنید میگه کمتر از 1 دقیقه سیستم ریستارت میشه و میریم تو اون مود. بذارید بیاد بالا، نگاه کنید یک نرم افزاری میاد اجرا میشه به اسم مایکروسافت دیفندر آنتی ویروس آفلاین اسکن و اینجا میخواد بیاد چک رو انجام بده. ببینید میگه آقا پی سی شما داره اسکن میشه و تعداد فایلایی که رفته اسکن کرده اینجا هم درصد براتون میندازه. کامل میره اسکن رو انجام میده. توی این حالت اگر چیزی توی ویندوزتون باشه که نیاز به پاک کردن داشته باشه و تو حالت عادی نتونه، اینجا خیلی راحت میتونه اونا رو پاکشون بکنه. خب حالا که کار با آنتی ویروس ویندوز رو یاد گرفتید، من پیشنهاد میکنم همیشه آنتی ویروستون فعال باشه. نهایتاً اگر یه فولدری دارید که یه عالمه فایل برنامه توش گذاشتید، اون رو برید اضافه بکنید که اکسکلود بشه، ولی آنتی ویروستون همیشه فعال باشه. البته خود ویندوز مدام فعالش میکنه، یعنی شما بخواید نخواید اون فعالش میکنه. یه نکته دیگه، یه چیزی اول ویدیو گفتم در مورد آنتی ویروس هایی که سروراشون تو ایرانه. خیلی از این آنتی ویروس هایی که شما میرید تو بازار میبینید مثلا گذاشتن 100 تومن، 200 تومن، 300 تومن، 500 تومن، 1 تومن، 2 تومن، اینا آنتی ویروس هاییه که از کجا بفهمید منظورم کدوماست؟ اگر رفتی از سایت سازنده ستاپ رو دانلود کردی قضیه فرق میکنه. خب اگر رفتی اینا گفتن برو از فلان سایت ستاپ رو دانلود کن، یعنی توی ستاپ یه دستکاری انجام دادن که فقط به سرور خودشون بس بشه، از اونجا بخون. اگر رفتی از سایت سازنده گرفتی بعد گفتن برو توش این مورد رو تغییر بده که از این سرور دیتا رو بخونه، یعنی سروراشون داخل ایرانه. اینا اومدن آنتی ویروس رو یه تغییراتی توش دادن، ستاپ میرن دیتا رو دانلود میکنن میذارن روی سروری، شما میری از اون سروره میگیری. من کاری ندارم که امن هست 100% یا نیست، بهتر از هیچی بودنه، ولی امکان داره که اون شرکت میتونه خودش دوباره ویروسی اون تو بذاره یا یه چیزی رو نذاره، میتونه آسیب بزنه. کاری به این چیزا ندارم، ولی بدونید قضیهشون چیه. این آنتی ویروسایی که با این قیمت عرضه میشن، این قضیه از سرور تو ایرانه، شما میرید به اون وصل میشید و اون شرکت یه پولی این وسط میتونه درآمد داشته باشه. قضیهش اینه. من پیشنهاد میکنم حتما این گزینه رو برای خودتون فعال کنید. حالا اگه خواستید به چیز دیگری هم فکر کنید. همین، دمتون گرم. امیدوارم ویدیو به درتون خورده باشه. این چند وقت اخیر خیلی مایکروسافت ماجرا داشته. من 2 تا ویدیو ضبط کردم براش که لینکاشو اینجا واسهتون میذارم. اگه دوست داشتید به عنوان ویدیو بعدی یکی از اونا رو انتخاب کنید. فعلا